سلام روز بخیر خدمت شما دوستان عزیز. باز هم در خدمتتان هستم با یک موضوع تازه. امیدوار هستم که از برنامه‌های گذشته ما کمال استفاده کرده باشید. دوستان عزیز، برنامه امروز ما در مورد امپو یا مالیات است. بذارید یک موضوعی رو به شما بگم که کسانی که در هر کشوری که شما زندگی میکنید، سیستم چرخش یک کشور، یعنی راه اندازی کشور بر اساس امپوست، مالیات دهنده های کشور میتونن چرخ کشور رو بچرخونن. شمایی که به عنوان یک فردی که در یک کشور زندگی میکنید، چی در کشور شخصی خودت، چی در فرانسه، شما موظف هستی که گزارش مالیاتی خودت رو هر سال به اداره مالیات گزارش بدی. خب و برای این موضوع قبلا بود که شما با ورق بود، شما کاغذ می نوشتی و روی فرم رو می فرستادی و 2 ماه 3 ماه طول می کشید تا که جواب شما برای شما می آمد. اما الان اداره مالیات به صورت آنلاین انجام میشه و یک اکانت آنلاین داری شما و شما میتونید در این قسمت هم دکلراسیون امپو انجام بدید سالانه و همچنین میتونید به اکانت خود دسترسی پیدا کنید، تغییرات به وجود بیاری و گزارشات مثلا شماره تلفنی یا هر گونه تغییری که در زندگی شما به وجود میاد شما میتونید به اداره مالیات گزارش بدید. خب میریم با هم دیگه روی سایت impot.gouv.fr با هم دیگه میریم یک اکانت درست میکنیم. یک اکانت رو کانفرم میکنیم از طریق ایمیلمون. پس شما باید یک ایمیل داشته باشین، یا جیمیل باشه یا یاهو یا هر چی هست مهم نیست، فقط شما یک ایمیل داشته باشین و میتونیم با هم یک اکانت درست کنیم، اکانت رو کانفرم کنیم و همچنین دسترسی به دکلراسیون امپو سالیان گذشته را میتونیم با هم روی سایت ببینیم. دوستان عزیز، تا آخر برنامه با ما باشید تا که بتونیم این موضوع رو بیشتر با هم دیگه باز کنیم. خب دوستان عزیز، در این قسمت میایم وارد سایت امپو میشیم، www.impot.gouv.fr و وارد سایت گوگل وارد تایپ میکنیم impot.gouv.fr. وارد سایت میشیم و میخوایم یک اکانت امپو برای خودمون درست کنیم. خب در بالا سمت راست votre espace personnel است، particulier و professionnel. شما با اسپاس پارتیکولیه کلیک میکنین و در قسمت پایین سمت چپ 13 عدد دارین که به اسم نومرو فیسکال. در قسمت نومرو فیسکال 13 رقمی است، نومرو دو اکسی آنلاین 7 رقم است و رونو فیسکال دو رفرانس هم عدد مالیاتی که شما قبلا پرداخت کردید در مالیات قبلی مشخص است. خب در قدم اول شما باید خودتون ایدنتیفیان خودتون مشخص کنید، کاری کنید که شما را بشناسه. در صورتی که شما اکانت امیلی داشته باشید میتونید از روی سایت امیلی و یا هم از طریق پست، از طریق اسپاس سانته، این سایت از طریق اسورانس مالادی است، سایت اسپاس امیلی، شما کانکت avec mon compte امیلی میتونه شما را بشناسه. حتی شما میتونید از طریق سایت بخش‌های دیگه است، از طریق لا پست است شما اکانت داشته باشین. به هر حال دولت باید شما را بشناسه و یک سایتی که رسمی است شما را از طریق او باید بشناسه. مثلا هست از طریق موبیل کانکت موا، اینا چیزایی هست که میتونید شما از طریق اینا خودتون رو کانکت کنید. اما به طور کلی شما باید از طریق این روش ها میشه از طریق مثلا اورانج این هست یا مثلا اسپاس سانته، میتونید شما اگر اسپاس سانته داشته باشه میتونید خودتون کانکت کنید. اما به طور کلی شما از طریق سکیوریته سوسیال یا همون سایت امیلی خودتون رو میتونین برای خودتون یک اکانت امپو بسازید. خب ما بریم روی سایت امیلی، از طریق امیلی میخوایم یک اکانت برای خودمون درست کنیم. در قدم اول je me connecte avec mon compte امیلی، شماره سکیوریته سوسیال تا اینجا وارد میکنین. در پایین مود دو پاس یا همون رمز امیلی تان یادتون باشه، رمز امیلی. اول شما باید اکانت امیلی خودتون رو باز کنین تا که شما را بشناسه. رمز وارد میکنین
و مو کنکته. حالا اینجا هست که دولت فهمید که شما دقیقا کی هستی. شما کسی که دارین اکانت امپو میسازی قبلا یک اکانت عملی داشتی، یعنی حالا میگه که خب این دو تا اکانت با هم جوینت است، ارتباط داره. خب این کانتینیو کریاسیون دو votre اسپاس پارتیکولیه. حالا شما اجازه داد که شما میتونین برای خودتون یک اکانت درست کنین از قسمت امپو. خب در اینجا شما باید یک سری اطلاعات وارد کنین. ایمیل اجباری است، اوبلیگاتوار است. شما باید یک ایمیل وارد کنین. در قسمت بالا votre adresse الکترونیک یا ایمیل تان، سمت راستش باید ایمیل تان رو کانفرم کنین. اینجا ایمیل کانفرم میکنین و قسمت پایین هم مود و پس هست. شما باید مود و پس تان وارد کنین یا رمزتون، این هم اجباری است. و همچنین در قسمت راست کانفرم میکنین رمزتون. در قسمت پایین نمره دو تلفن، اگر نمره تلفن فیکس دارین، شماره خانه دارین شماره فیکس، اگر پورتابل است یا تلفن موبایل است شما میتونید در این قسمت هم وارد کنین. در قسمت سمت راست هم ببینید شما گفته و دکومنت. شما اینجا وقتی کلیک میکنید یعنی که به شما نشان میده دکلراسیونتون امپو، رونو امپویتون، تمام اطلاعاتتون اینجا نشان میده. در پایین قسمت پایین است کوریه و اس ام اس نوشته است، میگه پرفرانس دو کمیونیکاسیون. برای که با شما ارتباط بگیره میخواین ببینین، میخواد از شما که یا از طریق نامه و یا از طریق اس ام اس با شما ارتباط بگیره. در اینجا هم که می‌بینید از طریق اس ام اس با شما تماس بگیرم یا از طریق نامه. شما تمام متن کامل کردید. در قسمت شما روی کانتینیو کلیک میکنی. کانتینیو و در این قسمت vous allez recevoir un courrier. ببین در این قسمت به شما یک ایمیل وارد کردی. در اینجا به شما یک ایمیل میاد، به اون ایمیلی که شما وارد کردی یک ایمیل به شما میاد که شما میگه که آیا مطمئن بشه که شما ایمیلی که شما وارد کردی از شماست، و یا اینکه بعداً اگه بخواد با شما ارتباط برقرار کنه و شما دقیقاً صاحب همین ایمیل هستی. وقتی که اینجا کلیک میکنی حالا شما وارد اون ایمیل تان میشین و به شما یک لینک فرستاده و شما فقط کافیه روی اون لینک کلیک کنین، مطمئن شوه که شما بالا ببینید در این قسمت به شما یک ایمیل فرستاده. نوع پامپا یک ایمیل اتوماتیک است. روی قسمت آبی رنگ کلیک میکنین و مستقیم ارتباط پیدا میکنین با قسمت امپو. اینجا فقط میخواد اکانت امپوی شما رو با ایمیل ارتباط بده و بسته میکنین دیگه. فرمی میگه که اکانت شما درست شد دیگه. شما حالا بخواید وارد اکانت بشید. votre espace particulier کلیک میکنین. در اینجا نمره فیسکال یا عدد فیسکال شما رو وارد میکنین، 13 رقم است و کانتینیو. مود و پس رو وارد میکنین. مود و پسی که شما خودتون انتخاب کردین وارد میکنین و کانکسیون. خب در قسمت کانتکت هست، کلیک میکنم. اطلاعات در مورد ارتباط با اداره امپو است و من پروفیل. شما از این قسمت میتونین نام، تاریخ تولد یا همچنین اطلاعات دیگه را مود و پستون رو تبدیل کنین، عوض کنین یا ایمیل و شماره تلفنتون رو عوض کنین. اینجا
و همچنین میتونید گزارش بدین که با ما از طریق نامه هم تماس بگیر، اسمس هم بفرست و همچنین هر گونه موضوع دیگه ای. در این قسمت پایین بجنش از ویژوالی پی دی اف شما میتونید دسترسی پیدا کنید به اوید و امپو سالهای گذشته. و وقتی هم که تمام شدین میتونید از طریق دکونکسیون کنید. به طور کلی یک اکانت شخصی شما است که شما میتونید در قسمت دسترسی پیدا کنید به اوید و امپوی سالهای گذشته. خب دوستان عزیز، این بود که دیگه از برنامه‌های ما. امیدوار هستم که از برنامه‌های ما کمال استفاده رو کرده باشید. خوشحال هستم که در زندگیم دارم یک راهی رو پیش گرفتم که بتونم یک کمکی به یک نفر انجام بدم. اگر از برنامه‌های ما راضی هستید دوستان، فقط هیچی از شما نمیخوام، فقط لایک کنید. وقتی که شما لایک میکنین شبکه یوتیوب میفهمه که این ویدیو مهم است و میتونه به این افراد دیگه کمک کنه. پس یوتیوب این ویدیو رو به دیگران پیشنهاد میکنه و نشان میده. و شما فکر نکنید که لایک کردنتون چیزی نیست یا مهم نیست، خیلی مهم است. وقتی که شما لایک میکنین باعث میشه که ویدیو به چرخش بیفته و دیگران از این ویدیو استفاده کنن. پس دوستان عزیز، لایک فراموش نکنید، سابسکرایب فراموش نکنید، ما رو حمایت کنید، دست ما رو بگیرید. ما هم در خدمت شما هستم تا که بتونم موضوعات مفید، موضوعاتی انتخاب میکنم که واقعا در چرخه زندگیتان در فرانسه به درتون بخوره. شما رو به خداوند بزرگ مهربان میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.